والله این غربی ها یک زنه نیستن، این را بفهمین. همین غربی ها بیدینا کافرها یک زن رسمی دارن، 100 تا دیگه غیر رسمی، 10 تا دیگه غیر رسمی. به نام معشوقه و به نام این و آن داره. به یک زن پابند نیستن، به یک زن والله پابند نیستن، وفادار نیستن. یک کسی گفت در کشورهای اروپایی اینجا بودم، اینجا یک زن است، یا امریکا بود، گفت یک زن گرفته بودم، یک زن دیگر هم خواستم ازدواج کنم، غیر رسمی ازدواج کردم، غیر رسمی. گفت وقتی که در خانه هم زن دومم رفتم، پلیس مرا تعقیب کرد، فکر کرد که ازدواج کرده، شک بود. گفت که می دروازه را باز کرد، گفت کی است اینجا آمدی در خانه ازی؟ گفت من دیدم اگر بگم خانمم است، ازدواج کردیم، بندیم میکنم. گفتم این معشوقه است. گفت آیم ساری. گفت بسیار. گفت معذرت میخوایم، من فکر کردم که زنت است ازدواج کردی. گفت نه زنم نیست، معشوقه است. گفت برو خیر آزاد هستی. اینی عقل کافر است. خب اگر رابطه نامشروع برقرار میکنی هیچ، هنوز خوش میشه. این میگه بسیار مدرن است، مترقی و روشن فکر و خوب روشن کفر است میگه. اما اگر یک خانم دو خانم عروسی کردی، باید بندیت میکنه. این کافره را ببین. شما دیدین رئیس جمهور روسیه خانمش گفت 10 سال است که شوهرم پیش من نزدیک نشده، 10 سال. گفت که 1 سال بعد مرا میبینه، دور می تو اشاره میتم، میگه میبینیم، باز گم میشه میره. 10 سال شده، 10 سال کسی نزدیک خانمش نبیه. او چی میکنه؟ عیاش است بیبند ببار. تا رابطه شکت خانما پیدا کرد. یکی از کلانای امریکایی قماندانش در اینجا بود، جان آلن میگه. خب چرا برکنار شد؟ که چند دانه خانما رابطه نامشروع، 30,000 مسیجش پیدا کرد، زنا و فحشا میکرد. خب گفتنی در زنا و فحشا مصروف است، این جنگ خراب میکنه، نه نمیتونه اداره کنه. رئیس جمهور ایتالیا، رئیس جمهورش، صدر اعظمش کلان صدر اعظم داره، که 8 خانم گیرش کردن که رابطه نامشروع داشت، عمرش هم 70 ساله. زنش که خبر شد زوف کرد، بعد باوشش کردن، گفت چی میکنی؟ گفت برو خیر است، فرهنگه. رئیس جمهور امریکا همین شوهر کلینتن، هیلری کلینتن وزیر خارجه بود، خدا کاندیدم کرده بود، شوهرش بیل کلینتن میگه. پیش از جورج بوش 2 دور ریاست جمهوری کرد، با همراه سکرترش تجاوز جنسی کرد که حتی رسوای جهانی شد. این که مخفی چی کارا میکنن خوب حساب نمیشه. دنیا سرش خبر شد. آخر چی کرد؟ یک عفو خواست، گفت ملت امریکا عفو میخوایم که کتی خانمشان تجاوز به زور زنا کرد. سنش هم 65 ساله، زن هم داره. یا که میگن یک خانم یک شوهر، دروغ از دروغ. بیدار شاین ببینید.